سومالی. ما با نعمت‌های بیشماری احاطه شده ایم که از آنها غافلیم. احیانا نعمت‌های فراوان هم برای ما خوشی و سعادت نمی آورند، مگر آنکه در آن برکت گذاشته شده باشد. چه بسیارند خانه‌های ساده و کوچکی که سفره‌شان مملو از برکت است و آشنا و غریبه از آن نان می‌خورند. زندگی فهیم علی‌رغم بدهی‌هایش از سوی الله متعال سرشار از برکت است و امیدوار است که با سخت‌کوشی بتواند به موفقیت و ثروت برسد، مانند 68% افراد ثروتمندی که از تلاش خودشان به ثروت رسیدند. بسم الله، شروع یک خوشبختی جدید. آقا برادر سلام علیکم. سلام علیکم، حالتون چطوره؟ الله حفظتون کنه. حالتون خوبه؟ ممنون. الله بهتون برکت بده، الله سلامتی بده. ببخشید، به من گفتن اینجا چند تا جوان زندگی میکنن. بله. شما یمنی هستین؟ اهل جیبوتی هستم. جیبوتی، اما لهجه‌تون به یمنی شبیه. بله، چون اصلیتم یمنیه. اصلیتتون بله. یمنیه. چهره و لباستون هم بله. مثل یمنی‌هاست. اهل جیبوتی هستم ولی ما مثل یمنی‌ها لباس این می‌پوشیم. لباس جیبوتیه. آره. درسته. آره. الله حفظتون کنه. من دارم دنبال کار میگردم. جدی؟ بفرما الله بهت داخل. برکت بده. به من گفتن بفرما. یه عده جوان مجرد اینجا زندگی میکنن بله. و ممکنه بتونن به من کمک کنن کار پیدا کنم. فهیم، 45 ساله، مهاجر، بیکار و فاقد درآمد، بدهکار. بهم گفتن هر کدوم اهل یک کشورن. آها، والا بیشتر اینها خانواده دارن. مردای مجرد فقط توی این اتاق زندگی میکنن. اینا سر کار میرن؟ میترسم پیششون شرمنده بشم. من فقط دنبال کار میگردم. نه، اینها توی اسمش چی بود؟ توی دانشگاه درس میخونن. دانشجو هستن. بله. الله کمکشون کنه. کمکشون آره، کنه. شما چند وقت اینجایی؟ والا حدود 4 سال. الله کمکت کنه. توی یه شرکت کار میکنم، اما شرکت تعطیل شد. خب چی خوندین؟ مدیریت بازرگانی. ماشاءالله، عالیه. شما که مدیریت بازرگانی خوندی باید الان تاجر باشی. چطوری اینجا همچین کاری بکنم؟ هیچ حمایتی ندارم. اگه یکی حمایتم کنه کار میکنم. الان تجارت واسه میکنم. اینجا چه جور تجارتی خوبه؟ والا مواد غذایی. من بیشتر توی این زمینه تخصص دارم. واسه اینجا خوبه؟ بله خوبه. من با شرکت‌های مواد غذایی کار کردم. تجربه بازاریابیشم دارم. شما الان چند سال بیکار شدین؟ تقریباً 2 سال. چجوری خرج خانواده رو میدین؟ خرج والا خانه که رو؟ به سختی، خیلی سخت. والا خیلی بدهکارم. الانم یه بچم با عمل سزارین به دنیا اومده. همش بدهکاریه. چند وقت پیش از یه شرکت اومدن اینجا گفتن کار میکنی، اما رفتم. بله رفتم. حتی آدمایی که باهاشون کار میکردم گفتن برام جنس میفرستن که بفروشی؟ بله، اما گمرکی میخواد، حمل میخواد، پخش بهتون میخواد. پول قرض ندادن که کارو شروع نمیشه. کنی؟ من هیچی ندارم. مردم بهم پول قرض نمیدن. چه جوری قرض بدن؟ اگه تو تاجر باشی بهت قرض میدن، اما اگه فقیر باشی درسته. میگن این همه رو میخوره و میده رو قرضاش و تموم. الله کمکت کنه. والا که چند تا بچه دارین؟ 4 تا. 4می همونیه که یه ماه با سزارین به دنیا اومده. درسته. 3 تا بچه قبلیمم وقتی شرایطم بهتر بود دنیا اومدن. اونا طبیعی به دنیا اومدن، اما این یکی دیگه با بدهی کلی بدهی با خودش آورده. اون باید روزیشو با خودش بیاره. والا همه چی خیر، همه چی خیر. انشالله. شما تو این 2 سال چطور گذروندی؟ والا با کمک های مردم. 50 تا این میده، یه چیزی هم اون میده، میگذره. الله کمکت کنه. آره والا خیلی سخته. تا فکر میکنیم قرار فرجی بشه، یکون اومده، این اومده، شادی از همون دور میشه. ما به امید زنده ایم. یه بار یه خارجی اومد اینجا تجارت شروع کنه. من سعی کردم باهاش کار کنم، اما وقتی قوانین و سختیاشو فهمید دیگه رفت. بله رفت. مردم اعتماد نمیکنن پولشونو بدن دست یکی دیگه. الله کمکتون کنه. آره سخته. بله خیلی. اما از همه چی مهمتر اینه که شما هنوز امیدواری. امید ما به اللهه. یعنی ما به الله ایمان داریم. آدمایی که ایمان ندارن ممکنه خودکشی کنن، ولی ما مؤمنیم. آدمی که به الله ایمان داره باید صبور باشه،
صبوری نعمته. جز صبر کاری درسته. ازمون بر نمیاد. درسته. انشالله صبر فرجی کنیم. میشه. باور کنین انشالله. نمیخوام غلوف کنم، اما شرایط من از شما سخت‌تره. خیلی بهتر از چیزی که فکرشو میکنین، اما خانواده‌ای ندارم که بخوام حمایتشون کنم. شما یه خانواده داری. من سخت. مجردم، اشکالی نداره. اگه زیر درخت بخوابم اموراتم میگذره. حمایت کردن خانواده مسئولیت بزرگیه. شما اگه تنهایی میتونی سفر کنی. هر توصیه جا شما بخوای. چیه؟ بازم بگردم یا برگردم کشورم؟ والا برادرم، بازم بگرد. از رحمت الله ناامید نشو، تسلیم نشو. الله کمک شماره موبایل تو بده به من. شاید تونستیم به هم کمک کنیم. شاید بتونم قبل حل کردن مشکل خودم مشکل شما رو حل کنم. اما من نمیخوام. درسته. الله سبحانه و تعالی روزی رو تقسیم میکنه. شاید روزی تو قبل از من مقدر باشه و از من دیرتر، و شاید هم مشکلات حل شد و بعدش تو به من کمک کردی. درسته. باشه. درسته. باشه، به این میگن همیاری. مؤمن برادر درسته. مؤمنه و درسته. نگران غذا نباش. هر چی بود با هم میخوریم. الله بهت شما برکت از بده. امروز مهمون منی. نهار رو با هم میخوریم. نگران نباش. و شام هم همینطور. جدی میگم، به الله قسم. جدی درسته. میگم، نگران نباش. باشه. شما شرایط بهش خوبی فکر نداری. نکن. شما داری منو واسه نهار دعوت میکنی. برادر تو خودت شغل نداری. نمیدونم خونتم اجاره‌ایه یا نه. آره اجاره است. والا نمیتونم گوش کن دعوتتون رو برادر. قبول کنم. واقعا فقط- نمیتونم قبول کنم. فقط یه لقمه ناهاره. میدونی چیه؟ ماه رمضون پارسال یه جوون فقیر از یمن اومد اینجا. والا من واسه افطار دعوتش میکردم خونم. ماشاءالله. با اینکه هیچی نداشتم، والا به اونا افطار و میدادم. الله کمکت بحث میکنه. برکته. فقط برکت. درسته. والا که خدا برکت میده. من شمارمو به شما میدم و مال شمارم ذخیره میکنم. شما هم شام و نهار مهمون ما هستی. منم یه جایی پیش دوستان مجردم برات پیدا میکنم که بتونی بمونی. خیلی مهربونی. نه جدی میگم، به الله قسم. میفهمم، اما قبول کردنش سخته. یعنی چرا برادر؟ نمیتونم سربار کسی بشم. نمیخوام سربار کسی باشم، مخصوصا وقتی میدونم کسی خودش نیازمنده. والا اصلا خودم. مسئله مهمی نیست. خیلی از یمن اومدن خونمون رو ازشون پذیرایی کردن. پیش ما موندن و سر سفرمون نشستن. حالا بعضیاشون برگشتن یمن و بعضیاشون هم رفتن اتیوپی و اروپا و کنیا. چطوری به غریبه‌ها کمک میکنین؟ چرا به غریبه‌ها این کمک حداقل میکنین؟ کاریه که میتونم بکنم. به بقیه زنگ میزنم، میگم یه آدمی فقیره، بعد میفرستمش پیش اونها که کمکش کنن. تا اونجایی که میدونم مردم میترسن با غریبه‌ها همکاری داشته باشن. واسه همین کارهای خیر کم شدن. یعنی مردم میترسن به غریبه‌ها کمک کنن، میترسن آدم درستی نباشه. یعنی خب چی رو بگم؟ اونها ایمانشون ضعیفه. مؤمن حقیقی نیستن. باید فقط به خاطر رضای الله به مردم کمک کرد، نه به خاطر هیچ چیز دیگه ای. فقط به خاطر الله. و اگه بهت خیانت کرد یا برات مشکل ساز شد، تو تو این وظیفت کارو به انجام خاطر بده. الله کردی. اگه فقط برای درسته. رضای الله باشه درسته. دیگه ناراحت نمیشی. این قانون زندگی منه. خب من فرض کنیم من کمک شما رو قبول کردم، با اینکه خیلی سخته. البته ببخشید چون نمیتونم بیام داخل. فقط شماره‌تون رو میگیرم که یه روز زنگ بزنم. انشالله. الله به هر دومون کمک انشالله. کنه. اگه یه روزی شرایطم بهتر شد چطوری میتونم بهتون کمک کنم؟ والا این دیگه به خودت برمیگرده. اگه آدم خوبی هستی و دلت میخواد به من کمک کنی، این دیگه به خودت بستگی داره. هر کاری دوست داشتی بکن، هیچ مجبوری نیست. اگه الله بهت رزق و روزی داد میتونی به ما کمک کنی در که چی؟ جنس بخرم. آرزوی من لازم اینه که داری؟ تاجر بشم و کسب و کار خودم رو داشته باشم. چه خوب. شبانه روزم دارم دعا میکنم یه نفر پیدا بشه حمایتم کنه. شاید سبحان الله تو یه روز تونستی این کارو بکنی. برات سود خوبی داره؟ بله یعنی اگه اون اجناس رو بخرین و براش بله. مشتری پیدا کنین سود خوبی داره؟ بله البته که داره. یعنی یه روز میتونین همونطور که آرزو دارین تاجر بله بشین؟ انشالله. من به الله ایمان دارم. چند سالتونه؟ 45. میتونین، هنوز جوون. بله انشالله. الله شرایطمون رو بهتر میکنه. یه کاغذ میدم بهت، نگهش دار.
یه شماره توش نوشه، اطلاعاتمو نوشه، اینطوری انشالله با هم در تماسیم. چون من تلفن ندارم. باشه. اینو بگیر. خب لطفاً بخونش. شوخی میکنی؟ مگه شما اول به من کمک نکردی؟ چطوری؟ همین که گفتی بیام خونتون، گفتی بهم غذا و جای زندگی میدی. این وظیفه‌ام بود برادر. وظیفه منم اینه که وقتی میبینم کسی هنوز امیدواره و داره تلاش میکنه به خودش کمک کنه، بهش کمک برسونم. الله براتون خیر بنویسه. الله بهت پاداش الله خیر برات خیر بنویسه. الله بهتون سلامتی بده. این پیش پرداخت مبلغه. این پول به راحتی میتونه چند برابر بشه. شما پروژه رو شروع کن و سعی کن موفق بشی. من دنبال موفقیتم. موفقیت واسه شما آسونه، چون امیدوار هستی و تحصیل کرده و میدونی چه استعدادی داری. شرایط سخت واسه همه پیش میاد. خب الان الله کمکی که میخواستی رو براتون فرستاده. شاید این کارو کرده تا شما بتونی روزی رسون بقیه بشی. چون همین الان هم متواضع هستی و مردم کمک میکنی. الله براتون خیر بنویسه. یه بار یه نفر بهم گفت برای حل کردن هر مشکلی باید روش برخوردت با اون مشکل رو عوض کنی. درسته. مشکل همه جا هست. باید فکرمون عوض کنیم. و شما راه حل و تفکر زیبایی داری. الحمدلله. و انشاءالله به خواست الله موفق میشی. انشالله این ماه رمضان الله براتون خیر بنویسه. من کل ماهو افطاری میدم و انشالله دعاتون میکنم. الله بهت برکت بده. توی خونه خودتون افطاری میدین؟ ده والله. خب نگران نباشین، انشالله ما کل ماه رمضان براتون افطاری میفرستیم. الله بهت چند نفر برکت میان بده. که توی کارهای پخت و پز و همه کارهای دیگه کمکتون کنن. الله خیرتون بده. شما فقط غذا پخش. حتما افطاری به این پول ربطی نداره. سختم نیست از همین افطاری بده. نه این پول فقط مال شغلته. الله بهت برکت بده. شما مردم به هم کمک میکنن. قطعا. لطفا بیان داخل. میهمان شما میشیم انشالله. بفرما داخل. حالا نه یه وقت دیگه انشالله. حتما. انشالله وقتی خودتون خونه گرفتین و کارو شروع کردین من اولین مهمونتون میشم. باشه قول مردم دادی. به هم کمک میکنن. شماره تماستون هم میدین که بتونم زنگ بزنم؟ انشالله. قول دادی. انشالله. مردم به هم کمک میکنن و خوبی هنوز هست به خاطر وجود آدمایی مثل شما. الله بهت برکت بده. ما رو ببخشید. الله بهتون خیر بده. خدا نگهدار.